خب سایت لندین باز شد. یه سایت به شدت باحال و کاربرپسنده که اینجا توضیحات خوبی هم داره. که از ویژگی های لندین اینه که به اندازه کافی خود سایت گویا هست، یعنی نیازی به توضیح من نیست. فقط یک بار میخوام پروسه ساخت لندین پیج رو با هم بریم جلو. خب من روی این گزینه کلیک میکنم و منتظر میمونم تا صفحه ثبت نام بیاد. خب صفحه اومد، اینجا صفحه ورود، روی ثبت نام کنید کلیک میکنم و اینجا ثبت نام با گوگل رو میزنم. منتظر میمونم تا صفحه گوگل بیاد و یک کدوم از ایمیل هامو انتخاب کنم. خب مرحله دوم جایی که بعد شماره تماس هم رو وارد کنم. مثلا من چیزی میزنم همینجوری، چون قبلا داخل لندین حساب داشتم و نمیتونم از اون حساب قبلی استفاده کنم. خب این تایید شد و آدرس زیر صفحه شما. یه آدرس مثلا میزنم، مثلا نو کد، حالا 2 تا ای هم میزنم که چیز نباشه. الان این صفحه به عنوان آدرس من در نظر گرفته میشه، nocode.landing.ir. روی ثبت نام کلیک میکنم تا وارد داشبورد لندین بشم. خب صفحه اومد بالا و در پلن رایگان من حق دارم که 7 روز و یک لندینگ پیج رو بسازم. یعنی مدتی که لندینگ پیج هم میتونه بالا باشه نهایتاً 7 روزه، که فرصت خوبیه برای اینکه من تمامی امکاناتی که در اختیارم قرار میده رو تست کنم. روی ساخت صفحه ورود جدید کلیک میکنم. یکی از ویژگی های خوب لندین اینه که پروسه ساخت لندینگ پیج داخلش به صورت مرحله‌ایه و اطلاعات رو از شما مرحله مرحله دریافت میکنه. این باعث میشه که ما به عنوان یک کاربری که نه دید گرافیک داریم، نه دید برنامه‌نویسی داریم، نه دید مارکتینگ داریم، نه کلا از این مباحث سر در میاریم، خیلی راحت تر بتونیم با این سامان تعامل پیدا کنیم و زیاد برامون سخت نباشه. اگر مثلا تا روی مثلا اون ساخت لندینگ پیج میزدم، وارد یک صفحه خالی میشدم و میگفت اجزا رو مثلا یکی قرار بده، یکم طول میشه تا راه بیافتم. ولی اینجا به صورت مرحله ای ازم میپرسه که برای چه کاری میخوای. مثلا برای معرفی محصول میخوام، محصولم و فعالیتم تو کدوم دسته‌بندی، مثلا تو دسته‌بندی آموزشیه و با توجه به چیزایی که من گفتم یه چیزی آماده میکنه خودش. یعنی سوالاتی که میپرسه تو چیزی که اینجا ما داریم به صورت پیشنمایش مشاهده میکنیم دخیله و مرتبط به این. توی پلن رایگان ما میتونیم 3 تا از این چیزها رو انتخاب کنیم و اگه بخوایم بیشتر انتخاب کنیم باید حتما اون پلن ها و پکیج های بالاترش رو خریداری کنیم. من مثلا متن رو انتخاب میکنم، امکانات رو بر میدارم، جمع‌آوری لید رو انتخاب میکنم، قیمت گذاری هم بر میدارم و مثلا توصیه نامه هم انتخاب میکنم. بعدی رو میزنم. اینجا سبک دیزاین میتونیم انتخاب کنیم که فعلا فقط تصویر سازی داره و یک سری پکیج ها اینجا هست که هر کدوم رو انتخاب کنم اینجا شما میتونید تغییر عکس رو ببینید. مثلا من اینو انتخاب میکنم، روی بعدی کلیک میکنم. اینجا فونت، سبک رنگ بندی و رنگ بک‌گراند رو میتونم انتخاب کنم. با اینها اوکی هم، نیاز به تغییر نیست. روی ساختن کلیک بکنید یکم دستتون بازتر میشه، منوی بیشتری در اختیار دارید. یه عنوانی براش انتخاب میکنم، مثلا میگم که سلام. تصویر شبکه‌های اجتماعی رو میتونم اینجا آپلود کنم یا به صورت مستقیم اینجا قرار بدم. میام پایینتر، هدر چه شکلی باشه، آیا خط داشته باشه نداشته باشه، لوگو رو اینجا حفظ کنم، لینک ها رو تغییر بدم، مثلا مدلی که اینجا هست رو میتونم اینجا تغییر بدم. این چقدر راحت این اتفاق میفته. اگر مثلا روی دکمه مداد هم کلیک بکنم میاد دقیقا اون کامپوننت یا اون
سکشن رو پیدا میکنه و میگه که اینو میخوای تغییر بدی یا اینجا چیزاش و کار من خیلی راحت میکنه. با این فلش ها میتونم اجزا رو پایین و بالا کنم. حالا درگ اند دراپ هم داره یا نداره. اینم داپلیکیت، اگه بخوام از همین یه کپی داشته باشم میتونم روی کلیک کنم. دیگه توضیحی نمیمونه، تقریبا همه چی اوکی. اینم فوترشه یا اصلا روی این میذارم. یه سری سرویس های جانبی هم هست که میتونیم صفحه خودمون و لندینگ پیج خودمون رو بهش متصل کنیم، مثل گوگل آنالیتیکس، مثل گوگل تگ منیجر و سرویس های دیگه مثل رایچت و هاتجر که توی پلن تجاریش هست. و در آخر باید من آدرس لندینگ پیج رو اینجا وارد کنم. یه چیزی وارد میکنم، حالا برای من زیاد اهمیتی نداره ولی اینجا دست خودتونه. اینجا هم میتونم دامین سایت رو انتخاب کنم، .ir باشه، .in باشه، .shop باشه. اینم به عهده خودتون هست و دیگه من ثبت رو کلیک میکنم و روی انتشار کلیک میکنم. خب لندینگ پیج من ساخته شد و الان اینجا باید اضافه بشه که اضافه هم شد. روی حالت در حال انتشار. از این طریق من میتونم لندینگ که ساختم رو مشاهده کنم، ببینم که خروجیش یازاب در بود. خب دیدید که من توی 5 دقیقه تقریبا یه همچین صفحه ساختم که تمامی محتواش قابل تغییره و صفحه‌ای که خیلی میتونم بهش پرآوار بدم، خیلی میتونم از مخاطب محتوا بگیرم و هدف من توی این صفحه این بوده که یک چیزی رو از کاربر دریافت کنم، اطلاعات کاربر رو دریافت کنم. تمامی این فیلدها و تمامی محتواها قابل تغییره و میتونید یک صفحه رو، یک لندینگ پیج رو به سادگی هرچه تمام‌تر بسازید.